راستی تو چرا میخوای ما با هم ازدواج کنیم؟ چه نفعی برات داره؟ منافع زیادی برام داره، اما اول باید تو به هم بگی جانانو دوست داری یا نه. قبول کن و بعد بهش اقرار کن. آره جانانو دوست دارم، خیلی دوستش دارم، اما نمیخوام کاری کنم جانان ناراحت بشه یا اینکه مشکلی براش پیش بیاد. یه مرد فقیر مثل من لیاقت جانانو نداره. اوه، پس یه کاری کن جانان با رحیم ازدواج کنه. با رحیم؟ چرا شوکه شدی؟ فقط فکر کن، اگه تو باهاش ازدواج نکنی اون وقت با یکی دیگه ازدواج میکنه. لابد رحیم باهاش ازدواج میکنه. خب پس اون وقت میتونی این اتفاق رو تحمل کنی؟ اسکندر، تو باید جرأت به خرج بدی. با این کارت از یه عمر پشیمونی نجات پیدا میکنی. اگه تو میخوای پس